سلام رفقا، میخوام یه موضوع خیلی مهم رو باهاتون مطرح کنم که مخصوصاً برای اونایی که بالای 50 سال سن دارن خیلی حیاتیه. تغذیه سالم توی این سن و سال خیلی مهمه، چون بدنمون دیگه مثل جوونی ها نیست و نیازهای جدیدی پیدا میکنه. اول از همه بگم که قرار نیست خودمون رو از غذاهای خوشمزه محروم کنیم، فقط کافیه یکم دقت کنیم و سراغ غذاهایی که واسه سلامتمون خوب نیستن نریم. توی این ویدیو میخوام 10 تا از غذاهایی که افراد بالای 50 سال باید دورشون رو خط بکشن رو بهتون معرفی کنم. این غذاها میتونن خطر ابتلا به بیماری‌های مختلفی مثل دیابت، بیماری‌های قلبی، سرطان و پوکی استخوان رو حسابی بالا ببرن. اما نگران نباشید، کلی جایگزین سالم و خوشمزه هم بهتون معرفی میکنم که میتونید به جای اینها استفاده کنید و از یه زندگی پرنشاط و سرشار از سلامتی لذت ببرید. توی این ویدیو با هم سراغ 10 تا از غذاهایی میریم که نباید مصرف بشه و جایگزین‌های خوبشون. پس تا آخر ویدیو با من همراه باشید تا یه عالمه چیزهای مفید یاد بگیرید. ممنون میشم همین ابتدای کار لایک و سابسکرایب رو بزنید تا ویدیوهای بعدی ما براتون نمایش داده بشه و البته این کار کمک میکنه که این ویدیو به دست افراد بیشتری برسه. ممنونم. خب رفقا، وقتشه بریم سراغ لیست سیاه. مورد اول، سودا یا نوشابه. این نوشیدنی شیرین و گازدار شاید خیلی خوشمزه باشه اما یه دشمن واقعی برای سلامتیه. دلیلش چیه؟ سرشار از قند و اسید فسفوریکه که میتونه باعث دیابت، بیماری قلبی و پوکی استخوان بشه. باعث چاقی و اضافه وزن میشه و میتونه به سلامت دندانها آسیب بزنه. جایگزین‌های سالمش چیه؟ آب طعمدار شده با میوه یا سبزی، چای سبز و قهوه اگر در حد اعتدال مصرف بشه. مورد دوم فست فود ها هستن. فست فود یه غذای سریع و خوشمزه به نظر میاد اما یه بمب ساعتیه که سلامتی شما رو تهدید میکنه. اینطور نیست که من بگم خودم الان هیچ وقت از فست فود استفاده نمیکنم. در کمترین حالتش میشه گفت که دارم استفاده میکنم، مثلا ماهی یک بار. خب بچه‌ها خوششون میاد میبینن و دوست دارن تهیه بشه و نمیشه کلا منعشون کرد، ولی بالای 50 سال واقعا براشون سمه. کالری، چربی اشباع شده، کلسترول و سدیم بالایی داره و از مواد مغذی ضروری مثل ویتامین ها و مواد معدنی خبری نیست. میتونه باعث چاقی، بیماری قلبی، دیابت و فشار خون بالا باشه. جایگزین سالمش چیه؟ غذای خونگی، سالاد، ساندویچ های سالم و سوپ. مورد سوم گوشت های فرآوری شده هست. نمیدونم اگر پیگیر ویدیوهای من باشید همیشه از اینها بد گفتم و این بار میخوام بیشتر در موردش توضیح بدم. سوسیس، هات داگ و کالباس یه غذای خوشمزه برای دور همی‌ها و پیکنیکاست اما بهتره قیدشون رو بزنید چون چربی اشباع شده، سدیم و نیترات بالایی دارن. با افزایش خطر ابتلا به سرطان ها مرتبطن و میتونن باعث سردرد، میگرن و فشار خون بالا بشن که همگیشون خطرناکه. جایگزین‌های سالمی هم داره مثل گوشت مرغ، ماهی، حبوبات و سبزیجات. مورد چهارم، نان سفید و ماکارونی. این غذاها شاید سیرتون کنن اما فواید چندانی برای سلامتی شما ندارن چون شاخص گلایسمی بالایی دارن، یعنی قند خون رو به سرعت بالا میبرن و بعد از مدتی کوتاه دوباره احساس گرسنگی میکنید. فیبر کمی دارن و میتونن باعث چاقی، دیابت و بیماری‌های قلبی بشن. جایگزین‌های سالمش چیه؟ نان و ماکارونی سبوسدار، برنج قهوه‌ای، کینوا که توی هر سوپرمارکتی هم که برید داره و قیمتش هم زیاد نیست. در مورد نان سبوسداری هم بگم که خوشبختانه توی تهران که حداقل من هستم نونوایی‌های زیادی داره نون سبوسدار میدن که البته قیمتش بالاتره ولی واقعا برای سلامتی نیازی که یک مقدار بیشتر هزینه کرد. مورد پنجم لبنیات با شکر افزوده هست. ماست، شیر و پنیر طعمدار یه خوراکی خوشمزه و مغذی اما مراقب قند افزوده اون باشید. قند افزوده زیادی دارن که میتونه برای سلامتی شما مضر باشه و میتونه باعث چاقی، دیابت و پوسیدگی دندان بشه. جایگزین‌های سالمش چیه؟ لبنیات بدون شکر، ماست یونانی و پنیر کم چرب. مورد ششم گوشت قرمز تغذیه شده با غلاته. شاید استیک یه غذای خوشمزه و پرطرفدار باشه اما نوع گوشتی که میخورید خیلی مهمه. گوشت قرمز تغذیه شده با غلات با افزایش خطر ابتلا به سرطان مرتبطه.
چربی اشباع شده و کلسترول بالایی داره، ولی میتونید با جایگزین‌های سالمش این خطرات رو دور بزنید. گوشت گاو تغذیه شده با علف، مرغ، ماهی و حبوبات میتونن جایگزین‌های سالمش باشن. شاید بپرسید که از کجا بفهمیم چه نوع تغذیه‌ای داشته گاو؟ واقعا سخته، نمیشه به راحتی این رو فهمید و بهتره به خاطر همین از جاهایی که به صورت محلی تو کار پرورش دام هستن بخواید که براتون این کار رو انجام بدن و گوشت رو از اونها تهیه کنید. مورد هفتم غذاهای فرآوری شده کم چرب یا بدون چربیه. فکر میکنید با خوردن غذاهای کم چرب یا بدون چربی دارید کار سالمی انجام میدید؟ یه لحظه صبر کنید. این غذاها اغلب قند اضافه شده دارن تا طعم چربی رو جبران کنن. مواد مغذی کمی دارن و میتونن باعث چاقی، دیابت و بیماری‌های مزمن دیگه بشن. جایگزین‌های سالمش چیه؟ غذاهای کامل و طبیعی، میوه و سبزیجات، حبوبات و آجیل و دانه ها. مورد هشتم غذاهای سرخ شده. ما ایرانی ها عاشق غذاهای سرخ کردنی هستیم، اما باید جلوی خودمون رو بگیریم، چون چربی، نمک و گاهی اوقات حتی چربی های ترانس زیادی دارن که همگی میتونن بر سلامت شما تاثیر منفی بذارن. حالا اینو اگر بیرون بخواید تهیه کنید از جایی که فست فودی دارن کار میکنن، خطراتش رو ضرب در 10 کنید. میتونن باعث چاقی، بیماری قلبی، دیابت و سرطان بشن. جایگزین سالمش چیه؟ غذاهای پخته شده، غذاهای بخارپز و غذاهای گریل شده که توی منزل گریل شدن، نه هر جایی. مورد نهم غلات تصفیه شده هست. نان سفید، ماکارونی و غلات صبحانه تصفیه شده شاید یه غذای سریع و راحت باشن، اما فواید زیادی برای سلامتی شما ندارن، چون فیبر و مواد مغذی ضروری کمی دارن. کربوهیدرات و قند بالایی دارن و میتونن باعث چاقی، دیابت و بیماری قلبی بشن. به جاش از غلات کامل، نان و ماکارونی سبوسدار، برنج قهوه‌ای و کینوا استفاده کنید. مورد دهم سدیم بیش از حده. نمک طعم دهنده ضروری تو آشپزی، اما زیاده روی توی مصرفش میتونه خیلی خطرناک باشه. ما یکی از اقواممون سولوش سن 70 ساله و هر وقت نگاه میکنیم دور و بر غذاش انگار برف پاشته شده. هر دفعه هم بهش میگیم انگار فایده نداره، ولی خب متاسفانه دچار عارضه فشار خون بالا شده. میتونه فشار خون رو بالا ببره و خطر بیماری قلبی و سکته رو واقعا افزایش میده و میتونه باعث تورم، نفخ و سنگ کلیه بشه. به جاش استفاده از سبزیجات و ادویه ها برای طعم دادن به غذا، محدود کردن مصرف غذاهای فرآوری شده، کنسرو ها، فست فود ها و چاشنی ها و خوندن برچسب های مواد غذایی و انتخاب محصولاتی که سدیم کمتری دارن رو پیشنهاد میکنم. حالا یه سری نکات مهمم بهتون میگم که میتونه بهتون کمک کنه که رژیم غذاییتون رو بهتر کنید. اول اینکه رنگارنگ بخورید. یعنی چی؟ یعنی سعی کنید توی بشقابتون از همه رنگ میوه‌ها و سبزیجات استفاده کنید. اینجوری هم بدنتون مواد مغذی لازم رو دریافت میکنه و هم از غذا خوردنتون لذت بیشتری میبرید. به جایگزین‌های سالم فکر کنید. مثلا به جای چیپس و پفک میتونید از آجیل و میوه خشک استفاده کنید، یا به جای نوشابه میتونید از آب طعمدار شده با میوه‌ها و سبزیجات بخورید. قبل از خرید یادتون باشه خوب برچسب‌ها رو بخونید، چون بعضی‌هاشون اونقدر مواد نگهدارنده دارن که اصلا برای سلامتیتون خوب نیستن. به این ترتیب متوجه میشید که هر روز غذا چقدر قند، چربی و نمک داره و این عادت خوندن برچسب‌ها رو اگه توی زندگیتون داشته باشید زندگی سالم‌تری خواهید داشت. سعی کنید غذاهایی رو انتخاب کنید که این مواد مغذی توی اونها کمه. به بدنتون گوش بدید. اگر بعد از خوردن یه غذا احساس سنگینی، نفخ یا خستگی میکنه، شاید بهتر باشه مصرفش رو محدود کنید. از غذا خوردن لذت ببرید. غذا خوردن باید یه تجربه لذت بخش باشه. پس غذاهایی رو انتخاب کنید که از طعمشون لذت میبرید و نوشیدن آب هم فراموش نشه. روزانه 8 تا 10 لیوان آب بنوشید تا بدنتون هیدراته بمونه و سموم دفع بشه. در کنارش توصیه آخر اینکه ورزش کنید. سعی کنید حداقل 30 دقیقه در روز فعالیت بدنی داشته باشید. اینجوری هم بدنتون سالم‌تر میمونه و هم حالتون بهتر میشه. یادتون باشه که شما میتونید با یه رژیم غذایی سالم و یه سبک زندگی فعال سالهای سال بدون بیماری از زندگیتون لذت ببرید. مرسی که تا پایان ویدیو همراه من بودید. لطفاً این ویدیو رو در گروه‌های خانوادگیتون به اشتراک بذارید. لایک و کامنت هم فراموش نشه. یا حق، خدا نگهدار.